سوال دیگری که در اینجا آمده است گفتن استاد عزیز از چی سبب است که پیغمبرمون حبیب الله یا محمد الامین می گفتند؟ برادرای عزیز و گرامی، حبیب الله بسیار نام زیبا است. حبیب به معنای دوست میاد، به معنای رفیق میاد. برای همین پیامبر گرامی که پیامبرمون محمد صلی الله علیه و سلم که دوست می داشت و او را بهترین موجودات و مخلوقات خواند و برای اون مقام محمودی نصیب کرد و تمام امتی از اول تا به آخر روز قیامت همه شفاعت از پیغمبر آخر الزمان یعنی محمد صلی الله علیه و سلم طلب میکنند. به همین خاطر او را حبیب الله میگن، یعنی دوست الله. ما حتی در حدیث ها داشتیم که وقتی که پیامبر گرامی گریه میکردن، الله مهربان جبرائیل روان میکرد و میگفت که او را بگو که آب چشم نکنه و چی خواهشی که دارد خواهش بگد، ما خواهش او را برآورده میکنیم اگر چند ما میدونیم که او چی میخواهد. یعنی تا آب چشم پیامبر حتی سرازیر شدن هم الله مهربان نمیخواست که آب چشم کنه. محمد الامین، امین برادرای عزیز، این گویم که یکی از کنیتاش، یکی از لقبهای حضرت بودو، لیکن در زمان پیش از پیامبریش هم به معنای که امانت مردم پیش پیامبرمون میگذاشتن و امانت نگاه میکرد و خیانت نمیکرد، به همین خاطر او را محمد الامین میگفتن. چرا که امروز ما مبلغامون میبریم مقصد در بانک ها میگذاریم تا که مثال از جای امن ای مقصد شری دزد یا مثال بگیم همسایه هست یا کسی نباشد، یعنی در اونجا حفظ می شود. او زمان ها به همین مثال پیامبرمون بودن که مال مردم مقصد همیشه در پیشش کسی که میگذاشت او را حفظ میکرد، او را نگاه میکرد، او را به صاحباش بر میگردونید. حتی همون شبی که همون روزی که گوییم وقتی الله امرش کرد که از مکه مدینه میروی هجرت میکنی، همون امانت ها بعض مبلغ هایی که در دستش بود در دست حضرت علی داد. گو من مقصد دیگر مکه بر نمیگردم و هر نفری که انامین صاحبای مال که آمدن همین امانت ها را در دستشون بده. یعنی پیامبرمون اینقدر مقصد شخصی امانت نگه دارنده بود و این خاطر او را محمد الامین میگفتن. سوال دیگر، بابا جان ما بعد نماز فرض جایهامون ایواز کردیم چون که شنیده بودیم که ثواب است، خواستیم سنت را خوانیم. مولای محله گفت که این کار تو خطا هست، اگر این خیل کنین ملائکه هایی که در بین هست آنها رو میجقید میکشید. بابا جان گوید آیا ما گناهگار میشویم به خاطر عوض کردن جای؟ نه برادر عزیز، اکو کدام برادری از داملای ما این گپ زده است، این گپ اصل ندارد. برای فقط در صف ایستادن، صف راست کردن، در جای صف یگان در راست صف جای خالی نگذاشتن، این فقط برای نماز فرض است. برای سنت خواندن ما برادر عزیز در صف اگر بیستیم و سنت خوانیم این کراهیت دارد. باید در سنت هر که هر جا پریشان شود، حتی همین فرضه که خواندین میتونین که جاتون با برادراتون عوض کنین یا میتونین که از مثال همین جا دیگر طرف روی، یعنی در همون جایی که فرض خواندی در اونجا دیگر
اگر نمازی میخواندگی از پشت فرض داشته باشی نخوان، رو در دیگر جا خوان. انشاءالله ثوابش هم همین است، سنتش هم همین است. پیامبرمون فرض که میخواندن، بعد فرض دعاش هم میکردن، میرفتن سنتش در خانهشون میخواندن. احیانا در همون مسجد میخواندن ولی در جای دیگر میخواندن. برای همین از سنت پیامبرمون است. کدام برادری ما از داملا گفته باشد ایرا باید بار دیگر تحقیق کنن. هیچ وقت مثال ملائکه را ما جقیده نمیتونیم، ملائکه باید جقیدن ما هم مقصد و هلاک نمیشود. این گپا یگان اصلی ندارد. یک شخصی که کافر است بعدا مسلمان می شود، در آخرت در برابر مسلمان ها می خیزد یا کافر ها؟ البته برادر عزیز، هر یک نفری که اگر مسلمان نبود و مسلمان شد و روز قیامت از زمره مسلمان ها سر می بردارد. و کسی که مسلمان بود ولی از دینش برگشت، روز قیامت از زمره آدمای نامسلمان و بدین سر می بردارد. یعنی چگونه ای که دنیا را پدرود میکنی، با اسلام پدرود کنی در صف مسلمان هایی، اگر به ایمان و به دین دنیا را پدرود بگوی، در زمره آدمان به دین و به ایمانی. در وقت التحیات خواندن بسم الله میگوی یا نه؟ شما پیش از مقصد همون بگیم تشهد میگیم، یعنی التحیات لله و الصلوات و الطیبات، وقتی همین ما شما میخونیم پیش از این برادرای عزیز بسم الله ما نمیگیم. استاد، مؤمن از مسلمان چی فرق دارد؟ در مذهب خودمان بین مسلمان و مؤمن فرق نیست. یعنی مذهب خودمان مسلمان و مؤمن مثل شکم و پشت میداند. چقدر که شکم به پشت یا پشت به شکم نمی شود، یعنی وجود داشته نمیتواند. انا مؤمن و مسلمان مذهب خودمان هر دوشه یک چی میشمارد. اگر چنده که این در بین دیگر علما و دیگر مذاهب انا گویم که انا فرقا هست بین مسلمان و بین مؤمن، ولی مذهب ما هیچ فرقی نگذاشته است. مؤمن و مسلمان یک نفر است، مثل شکم و پشت. بابای حاجی میگویند که ماهی را اگر خوری گناهت میریزد. آیا این حقیقت دارد یا ندارد؟ نه برادران عزیز، حقیقت ندارد. لیکن این سخن پیشینا هست که کسی اگر ماهی خورد گناهش میریزد. من فکر میکنم که این گمانی مای از بس که همین مردم یا مردم مسلمانی ما بگیم ماهی را که کم استعمال میکنیم، شاید یگان دانشمند و یگان نفر مثال اهل فهمی یا دلسوزی ما همین سخن گفت است که تا که مردم مسلمان ماهی استعمال کنند، که زیرا در ماهی ویتامین های هست، فایده های هست که در یگان گوشت روی دنیا وجود ندارد. چقدر که ماهی به سلامتی ما فایده دارد، یعنی عوض کننده ماهی ندارد. گویم همون ویتامین هایی که در ماهی هست در دیگر گوشت ها و در دیگر محصولات نیست. شاید به همین خاطر عزیزای خدا گفتن که اگر ما همین خیل گوییم شاید مردم استعمال ماهی کنن. نه که در دیگر دولت ها ببینید که روزهای ماهی دارن، حتی برای ماهی روز گذاشتگی هست. حتی بعضی میگه شهرهایی هست که یک روز برای روزی ماهی خوری جدا کردن و دیگر گوشت ها را نمیفروشن تا که مردم فقط ماهی بخورن. این هم یک نعمت الهی است. و
وقتی که جنتی ها برادرو داخل جنت می شوند، میگه اولین طعامی را که الله مهربان در بالای دست ملائکه ها که گویم خیلی از همو شیشه هایی که در دستاشون هست که خیلی شیشه های قیمت بها هست، بالای همون ها در مقصد همون تریلکه هایی که بگیم گذاشته است و در بالای تریلکه ها جگری کیت هست. کیت میگیم نهنگ، همون جگری کیت بگیم جگری نهنگ. همون آشپزهایی که در جنت هستند که الله دانا است که اونها چگونه پخته شدن، اونها چگونه لذت دارند. میگه بالای همون تریلکه ها در پهلوک شمو گویم شاخینچه میگیم یا ویلکه میگیم گذاشتگی، اولین خوراکی را که ما در درون جنت میخوریم این همون جگری نهنگ است، جگری ماهی هست. برای همین ماهی انشاءالله بسیار منفعت فایده زور دارد. من به همه شما برادرها و خواهرها مصلحت میتونم که شما هم روزهای را جدا کنید، روزهای را جدا کنید که مقصد ماهی خورده توانید، ماهی خورده توانید. از الحمدلله رب العالمین چقدر در تاجیکستان ما و شما عدد ماهی زیاد شده است. خیلی یک وقتا بسیار مشکل بود، حاضر پیدا کردن ماهی برادران خیلی آسان شده است. در بسیاری از قشلاق‌ها خریدنش هم حاجت نیست، مردم رفته از دریاها میقپند. برای همین شما هم حرکت کنید که ماهی بیارید و خانواده را از ماهی مقصد تامین کنید. انشاءالله اگر گناه هم که نریزه سلامتی در فایده میکند. بابا جان در سنت نماز قامت را گویم درست است؟ نه، این اذان الاذان و سنتون للفرائض فقط. اگه اذان ها و قامت ها فقط برای نماز فرض است. ما میتونیم که بیم سنت پیشینه بخونیم بعد اذان بگن بعد قامت بگن، یعنی به اذان و به قامت ما سنت هم میخونیم، اذان و قامت فقط برای نماز فرض است. بابا جان من میخواهم که مثل شما فقیه در دین باشم و دائما آرزوی با شما در یک جا نشستن رو میکنم. در حق هم دعا کنید خدای مهربان شما را عالمی برجسته گردانه، عالمی در علم عمل کننده گردانه و الله مهربان هر آرزویی که داری با فضل کرمش خداوند حاصل کنه. آمین یا رب العالمین. خب با فرزندم اسمی عمران خان گذاشتم، جایز است؟ البته عمران این پدر حضرت مریم بود یا بابای حضرت عیسی بگیم بود علیه السلام. همین عمران بگذارین بهتر است انشاءالله. همین عمرانش همین عمران خالیش مانین، زیرا با نام عمران آمدگی است، دیگر یگان چی پیوستش نکنیم بهتره. خب بابای حاجی ریش رو کرسکه کنیم درست است یا نه؟ اگر ریش کرسکه کردن درست میشید من همین ریشی سفید ما کرسکه میکنم. یک رنگ است به نام کشتن میگن. همون کشتن میشه که رنگی هینه، اصلا ریش هینه کردن خینه میگیم. ای وقتش تاجیکی ما دستامون خینه میکنیم، پاهامون خینه میکنیم. ببین فقط در مردم ما موی سر قطعی ریش خینه نمیکنن، لیکن در دیگر دولت هایی که مردم مسلمان زندگی میکنن همون ریششون قطعی موی سرشون هینه میکنن. این اگر یک طرف سنت باشه از یک طرف دیگر این فایده ها داره. این هم یک رستنی هست که در همین ارگانیسم ما و شما بسیار فایده کلان داره. برای همین مقصد کرسکه سیاه کردن ای با حدیث منعه که شما موی سرتون قطعی ریشاتون سیاه نکنید. دیگر رنگاش اجازت هست، هر رنگی را که کنید دیگر اجازت میشه.